بسم الله الرحمن الرحیم. سلام و عرض ادب دارم خدمت دانشجویان عزیز. امروز ما و شما بحث دیگیر که باز هم مرتبط با سیستم اعصاب هست و عبارت از نخهای شوکی پیش میبریم. امیدواریم که درس های قبلی و موضوعات قبلی که از نظر امبریولوژی و از نظر دوران روشهیمی تدریس شد اونار کاملا مورد مطالعه قرار داده باشیم و برداشت های کامل داشته باشیم. من نخهای شوکی، خود نخهای شوکی چی هست و کجا هست امروز میبینین. نخهای شوکی خود یک طریق انتقاله که چکار میکنه، باعث ازی میشه که بین محیط و مرکز ارتباط برقرار کنه و در حقیقت خود نخهای شوکی یک وسیله انتقالی است. با کجا قرار داره؟ خود در کانال فقری قرار داره. طولیو از نظر طول 45 سنتی طول داره، 30 گرم وزن داره. در بعض از قسمت ها نخا تمام طول ستون فقرات پر نمیکنه و از بعض جا بزرگتر و در بعض جاها باریکتره. از کجا شروع میشه؟ از فقره اول رقبی شروع میشه تا فقره دوم قطنی میه. البته تفاوت اینه که در جنین در پیش از این که ولادت بشه در نهی عجوزی قرار داره و بعدا به نسبت از این که فقرات رشد بیشترتر نسبت به نخا داره سبازی میشه که طول نخا چی بشه؟ کمی کوتاه‌تر بشه و میه در زمان تولد تا به السی و بعدا الدو و ای ختم میشه. پیشتر هم گفتیم تبارزات یا تمام طول نخا در همه جا برابر نیه. یک تعداد تبارزات یا به اصطلاحی امینه تر بگیم کمک برآمدگی های در خود نخا در دو نهیه وجود داره، یکی در نهیه لومبر و یکی در نهیه سرویکال که به نام سرویکال لومبر انلارجمنت یاد میکنن. خود نخا گفتیم تا سوی الدو یا فقره دوم قطنی ختم میشه. بعد از نخا وجود نداره، اونجا جذور نخی قرار داره که مثل یا ریشای عصبی که اینا به شکل دوم اسب یا به اصطلاح کودای کونا ساحل تشکیل میده و ایر در حقیقت به نام کودای کونا یاد میکنن. در اینجا باز پینتر از یک ساختمان قسمت نهایی ختم خود نخا که هست به نام فیلم ترمینالیس یاد میشه که ای در حقیقت به 20 سنتی طول داره و اینمی ساختمان در مجموع به نام زنب الفرس یا کودای کونا یاد میشه. در تصویر شما میبینید که در حقیقت بعد از این که نخا ختم میشه اینجا چی هست؟ ساختمان ها جذور ریشه شکله که میه به داخل کانال. اینمی در حقیقت اینجا در مجموع زنب الفرسه که این ساختمان مخروطی شکله و این هم ریشه عصبیه که اینجا دیگه نخا میبینید که قطع شده کامل، هیچ نخا امتداد نداره. خب یکی از گپایی که این به این تصویر هم شما بهتر میبینین، اینجا یک پوش خود نخا در حقیقت برداشته شده. از اینجا شما میبینین که تقریبا از سوی فقرات الدو به پایین وقتی که میبینین شما اینجا پوش نخا برداشته شده و جذور نخا یا ریشه های عصبی در اینجا دیده میشه که خود نخا هیچ وجود نداره. ریشه های که اینا به شکل تارتاره، یعنی در حقیقت کودای کونه. خب این پوشی که برداشته شده و این ساحه چرا اینجا نمایش داده شده اینه که اینمی ساحه که پوش از برداشته شده، این پوش در حقیقت پوشیه که امتداد پوش های دماغه که سه پوش دماغه که شما بهتر میفهمیم که عبارت از درامتر و ارکنوید و پیامتره که اینا در مجموع امتداد پیدا میکنه طول نخار تا نهایت اخیری از پوش میکنه
و تا قسمتی که نخا وجود داره. خب و بعد از این ساحه به بعد در ساحه که اینجا به نام تیکل سک یاد میکنن و نسل فیبروز تشکیل شده. CSF فضا وجود داره و این محل مناسبه برای از که ما بتونیم بازدقتنیر اینجا انجام بدیم. خود نخا 31 جوره از نخا 31 جوره اعصاب شوکی خارج میشه بین دو فقره و او هم توسط مصلبه یا چی پوشیده شده است. خود اویه نخا، اویه هر ساختمان میفهمیم که در ذاتاً بدون اویه زندگی نمیتونه داشته باشه. خب نخا هم طبیعتاً اویه داره. اویه از چند تا یکی بیشترین قسمت اروایی که از بر نخا صورت میگه در وجه قدمی نخواه. در وجه قدمی یک میزابی اونچه وجود داره که شریان قدمی نخا در اونچه قرار داره. برای وجه خلفی هم میزابگه که باریکی قرار داره که دو شریان طولانی قرار داره. طوری که بیشتر هم تذکر دادم بیشترین اروای نخا توسط قسمت قدمی صورت میگیره، یعنی دو سرس قدمی نخا از شریان قدمی توسط انیمی شریان قدمی اروا میشه و سرس خلفی از دو شریان خلفی راست در حقیقت اروا میشه. به پهلو از که شریان وجود داره هر جا ورید هم وجود داره. در طول نخا 6 تا ورید طولانی وجود داره که اینا خون چکار میکنن؟ خون وریدی میارن به وینا کاوا انفریور و از وینا ازیگوس به وینا کاوا انفریور اینجا به طریقت تخلیه میکنن. یکی از نکات کلینیکی که در سطح نخا وجود داره اینه میشه به که وریدی که در سطح نخا وجود داره به نام باستون پلکسوس یاد میشه. این باستون پلکسوس در وجه خارجی و مصلبه، یعنی در روی پوش اسپاینال کورد قرار داره و این نسبت به ای که ای فراوانه داره محل خوبه برای انتشار تومورهای نقاط دیگه بدن به نخاه. از این طریق میتونه که تومورها با کجا به داخل نخاه انتشار بکنه. قسمت های دیگه نخاه شرايين بین الفقریه که اونا از ابهر میایه و بعضی نواحی در نخاه یکسان نیه. بعضی نواحی اروای خوبی دارن و بعضی نواحی اروای کمتری دارن و قطر از خاطر که یک تعداد نواحی در خود طول نخا وجود داره که از نظر اروایی در اون چی شرايين است و قطر کمتری داره که این اروایی به نام واتر شدیریت میکنن که برات از قسمت های C2 T4 و L1. خود ساختمان نخار اگر ما یک مقطع داشته باشیم از نخار قطع بکنیم، چرا به مقطع اکسیال یا محور بر عمود ما یا به شکل مستعرض قطع کنیم، نخار به شکل ظاهری و حرف H دیده بشه. حرف H یعنی ای که در وسط ما شکل حرف H در مقطع نخار میتونیم ببینیم. این هر شکلی که H میبینیم خط در وسط داره، دو تا ستون در جنب داره. این نخا هم در حقیقت دو قرنه، دو قسمت قدمی یا قرن قدمی یاد میشه، دو شاخ قدمی یا قرن قدمی، دو طرف دیگه خلفی یا بنام قرن خلفی یاد میشه. در بعض اوقات یک تعداد ساختمان‌های هم در جنب وجود داره که بنام قرون جنبی یاد میشه. برعکس دماغ نخا یک تفاوتی داره. نخا در دماغ خود کورتکس که بود رنگ یا چی بود سیاه و یا ماده خاکستری در سطح قرار داشت، اما در نخا ماده خاکستری در مرکز و که ماده به اصطلاح میلین دار یا ماده سفید است در محیط قرار داره. تفاوتی در این هست. خب وظیفه نخا به شکلی که گفتیم قرن قدمی یا قرن قدمی و خلفی اینا از نظر وظایف متفاوته. قرن قدمی خود یا وظیفه حرکی داره که حرکت انتقال میده. قرن خلفی و جنبی که هست حسیه و اینا در حقیقت به اصطلاح چکار میشه؟ وظایف حسی در قرن خلفی انتقال میشه. حس کدام هواست؟ حس تعادل، حس درد، حس حرارت، اینا همه توسط ستون خلفی انتقال میشه. اگر یک قسمتی از نخا آسیب ببینه چکار میشه؟ اگر در قرن قدمی باشه سبب حرکت اختلال میشه، اگر در قرن خلفی باشه همون حسیت در
دچار اختلال میسازه. پیشتر هم به شما تذکر دادم که اگر ما یک مقطع ترانسورس یا اکزیال از یک نخا بگیریم، قسمی که شما میبینین گفتیم مثل حرف ایچه، خود مقطع از نخا گرفته شده. اینجا میبینیم ساختمانی که سیاه رنگ تره، این در حقیقت خود پیشتر هم گفتیم که برعکس دماغ ماده خاکستری دماغه و اینا. این ساختمان های سفید که هسته اینا الیافی که توسط میلین پوشیده شده و این در حقیقت گفتیم دو قرن داره. این قسمت قرن قدمی میشه و این از یک قسمت وسط که مرکزیت فکر میکنه. این قسمت های دو قرن قدمی که چی میشه؟ قرون به اصطلاح چی؟ حرکی و قرن خلفی هم حسی و اینا. یک از گپایی که زیاد مورد بحث است، وقتی شما یک آنالژزیکی به مریض زرق عضلی میکنیم یا زرق وریدی میدیم، میبینیم درد مریض کم میشه. چرا کم میشه؟ و یا بعضی اوقات میبینیم درد مریض در یک ناحیه هست، به عنوان مثال درد اپندیسیت یا دردهای کیسه صفرا یا دردهای قلبی به نوعی دیگه از بدن یا از قسمت های نزدیک یا مجاور از او انتشار داره. چرا؟ اینمی فرضی کنترل درد که وقتی آنالژزیک میدیم میگیم که درد یا قرار شد، چی معنی داره؟ در قرن خلفی نخواب بلاک میشه. انتقال سیال درد از کجا بلاک میشه؟ از خود قرن خلفی. گفتیم قرن خلفی چیه؟ قرن خلفی حسیه. وقتی که حس درد وجود نداشت، حس حرارت وجود نداشت یا سایر حواس، چیکار میشه؟ انتقال نمیکنه به دماغ. انتقال کنه که خودی و درد از بین میره. خود دردهای راجع گفتیم یا رفرال پین، این چه قسمه؟ به اپندیسیت یا به سنگای کیسه صفرا یا دردهای کیسه صفرا یا دردهای کلیوی که به نهی فلنک و نهی اون سیران ها انتشار میکنه. چرا؟ اینا در حقیقت دردهایی که جذور سطحی مشترکی یا به اصطلاح اکستروسپتیف و انتروسپتیف، اینا در طرق حسی چکار مشترکان جذور عصبی مشترکی دارن. به عنوان مثال درد اپندیسیت وقتی در نهی امبریکال اول احساس میشه، چی معنی داره؟ به این معنی که جذر عصبی که نهی امبریکال تعصیب میکنه با ریشه عصبی که نهی اپندیکس تعصیب میکنه، از یک مسیر در یک موقعیت اینا منشأ میگیرن. یا درد نهی قلب و قلبی چرا به دست انتشار میکنه یا درد کیسه صفرا؟ دلیل همین خاطره که منشأ عصبی یا به اصطلاح منشأ ریشه هر دو یکی است و از یک مسیر، از خاطر درد انتشار میکنه که دردهای راجعه یاد میکنم. حالا ما پیشتر گفتیم که مثل خود نخا یک وسیله انتقالیه. از کجا میاد؟ از مغز. حرکت رو به کجا انتقال میده؟ به طرف اطراف که برات از دستا، پاها و درد و حرارت و اینا رو گفتیم انتقال میده به کجا؟ از محیط به مرکز. همین به کدام طریق درد انتقال میشه و چه قسم حرکت انتقال میشه؟ خود ما اگر ببینیم در سیستم اعصاب مرکزی ساختمان های وجود داره که در حقیقت اونجا منشأ اصلی وظایف دماغ در کجای؟ در کورتکس دماغه. کورتکس دماغ یا قسمت سطحی خود نیمکره‌های دماغه. اونجا چی قرار داره؟ یکی از ساختمان های عمده و اساسی ساختمانی که در قشر دماغ قرار داره منطقه حرکی دماغه که به نام برودمن ایریای 4 یاد میشه. حالا برودمن ایریای 4 وقتی که این جگاه هست چگونه میتونه که منطقه حرکت به دماغ، اما دستور از دماغ میایه دست این کار را انجام میده. چگونه به چی ارتباطی از این طریق نخواه چه قسم انتقال میکنه؟ به وسیله الیافی که داره. الیاف میایه اول از خود حجرات، قسمی که شما میفهمیم حجرات دونه، حجرات عصبی در دماغ که قرار داره در کورتکس که رنگ خاکستری میده، در حقیقت به نام نیورون عصبی یاد میشه. دونه الیاف داره. چه یکی الیاف طویل تره که به نام چی یاد میکنن؟ به نام اکسون. و یک نوع الیاف کوتاه‌تره که به نام دندریت یاد میکنن. اینمی اکسون حجرات حرکی قشر دماغ که عبارت از برودمن ایریای 4 از قسمت دماغ که شروع میشه باید به
تا کجا برسه؟ تا قسمت آخرین قسمت عضو، تا مثال تا قسمت آخری انگشت پامو شما بالا هم تا قسمت هایی که هست همین از کدو ترمیه در قسمت میدول آبلانگاتا، در سویه میدول آبلانگاتا ای چکار میکنه؟ طرف راست به چپ و چپ به راست میره که نیمی بنام منطقه تقاطع یاد میکنن. به ای در حقیقت چکاره؟ اینمی منطقه تقاطع که شد راست به چپ و چپ به راست میره. چی معنی داره؟ اگر وقت صدمه در دماغ وارد شه و نهی حرکی در دماغ صدمه ببینه، ما چکار میکنیم؟ علائم کلینیک از او به طرف مقابل میبینیم. طرف راست سر بخورده، مریض میبینیم دست چپ یا پای چپ از او کاهش حرکات داره. چرا کاهش حرکات داره؟ دلیل اینه که ای در نهی میدول آبلانگاتا تقاطع کرده، کراس کرده، به طرف مقابل رفته. فلحاظا اگر این طرف صدمه ببینه، طرف مقابل حرکاتی و مختل میشه. دلیل همه خاطره که از این قسمت میدول آبلانگاتا تقاطع موجوده که نمید به نام چیات میکنن. قسمت که تقاطع کرده به طرف بالا است به نام اپر موتور نیورون، و قسمتی که پایینتر از قرار داره که میه به قسمت قرن قدمی نخا، این زیادتر سیستم اعصاب محیطی ارتباط داره که به نام لور موتور نیورون یاد میکنن. شما اگر یک مریضی که میبینین دوچار فلج نیمه بدنه، طرف راسته، فورا اینال فهمیدین که مشکل در کجای؟ در طرف چپ در دماغ، نیمکره دماغ در طرف چپ اینجا مشکل داره که به طرف راست کلینیک از شما دست یا پای مریض میبینیم دوچار مشکله. خب ما چی وقتی بتونیم چی هم تشخیص تفریقی کنیم که آفت در دماغ یا نخواه؟ گپی که پیشتر به شما گفتم، اگر صدمه در دماغ وارد شه، فلج سمت مقابل بدن که به نام کانترالاترال پارالایزیس یاد میکنن. و اگر اینمی پینتر از نخواه که به نام لور موتور نیورون یاد میشد و پیشتر اول تذکر دادیم، نخواه در هر قسمت صدمه ببینه این طرف دوچار اختلال میشه. مثلا اگر در گردن یک طرف نخواه صدمه ببینه، نفر یک طرف دست یا پا از یا پینتر از صدر باشه، هر قسمتی که باشه اینمی دست یا پا از صدمه میشه. دوچار صدمه که بشه ما کلینیک از میبینیم به این طرف. این دیگه نه که با طرف مقابل چره که مربوط به لور موتور نیورون یا قسمت پایینی خود چی هست از قسمتی که تقاطع و پایین‌تره. دیگه چی کلینیک داره؟ تفاوت‌های دیگه چی داره؟ یکی از تفاوتات تشخیص تفریقی اینه که وقتی ما فلج که از ناشی از دماغ باشه، سبب از این میشه که چکار بشه؟ بعد از مدت مریضا دچار فلج اسپاستیک میشن. چرا هم فلج اسپاستیک میشن؟ وقتی ما مریض میبینین مورد اول دست پای پرته و هیچ حرکت نداره، چند روز که تیر میشه شیخی در دست و پای پیدا میشه. این میر به نام اسپاستیک پارالایزیس یاد میکنن. اونجا نوشته شده که از سبب خودکار شدن قوس رفلکس حرکی سفلی بعد از مدتی به شکل تشنج اسپاستیک وجود میاد. یعنی ما وقتی که دوامدار یک مریضی که به مرحله اول صدمه دیده به مغز، دست پهلوی راست از او فلج فکر میکنیم میبینین، پس به ذهن ما این خطور میکنه که طرف چپ از صدمه دیده و به پهلو از او چند مدت اگه تیشت پیش ما میبینیم دست پهلوی و یک دست پای و عضلات شخی داره، پس فکر میکنن که این چیه؟ این تشخیص تفریقی میتونیم بکنیم که این صدمه اولی دماغ بوده، مدت از این گذشته به شکل اسپاستیک تبدیل شده. آفت نیورون حرکی سفلی سبب فلج عضو در همون طرف شکل فلج نرم یا فلسید پارالایز. چی معنی داره؟ اگر یک کسی پاز و اعصاب سیاتیک یا یکی از اعصاب دیگه صدمه میبینه چکار میشه؟ فوراً میبینین شما که یا چند ساعت بعد پیش ما مراجعه کردیم میبینیم دستای خوبه یا دست صدمه دیده پای خوبه، اما وقتی حرکت میدیم دست میبینیم هیچ حرکتی نداره و فلج نرم یاد میشه. بعد مراحل بعدی هم اگر ببینیم 1 سال بعد هم ببینیم 2 سال بعد هم ببینیم و در صورتی که ترمیم عصب صورت نگرفته باشه شما فلج میبینید که دست پرته. اما تفاوت در دماغ چی بود؟ در این بود که در دماغ سبب از این میشه که شما اگر مدتی تیر بشه ببینین به شکل اسپاستیک یا به شکل از این میشه که عضلات دچار تشنج یا به اصطلاح شخی پیدا میکنه. پس این دوتا تشخیص تفریقی بین صدمات دماغی و صدمات نخیر میتونه برای ما شما واضح بسازه و
بیشتر باز میتونیم که انشالله در بعدی بیشتر تشخیص تفریقی صدمات نخاع